صدف کمیاب و نامتقارن ماسل. گوشت فوق العاده پرخاصیت و خوشمزه‌ای داره. صیدش هم از تمامی صدفایی که تا الان بهتون معرفی کردم سخت‌تره، از همه هم بزرگتره. یه چیز عجیب غریب. بازش کنیم نشونتون بدیم. این محتویات داخلشه، فیلش اینجاست، اینجا می تیکه کوچولو فیله داره. یه چیز جالب میخوام بهتون بگم، از پوست صدف ماسل و مروارید سازی که معرفی کردم برای صنایع دستی، ساخت دسته چاقو، ساخت دسته تار استفاده میشه.